عطا محمد نور والی نیرومندی که از بحران سیاسی بلخ و کابل سود برده است. او نه تنها از مقامش کنار نمی رود بلکه از این بحران استفاده می کند تا هر روز قدرت نمایی کند، مخصوصا حالا که حکومت کابل پس از افزایش رویدادهای امنیتی با انتقادهای شدید مردم روبرو است. چون این یک فضای متشنج سیاسی زمینه را برای عطا محمد نور فراهم کرده تا از همین حالا به کمپاین انتخاباتی بپردازد. در این مدت صداقتی را که ما به نمایش گذاشتیم به مردم، بله اعتماد دارن به ما و این یک تشویش بسیار کلان برای رقبای انتخاباتی 2019 می باشد. به او خاطر کوشش کردن که ما را یک مقدار منزوی بکنن، اصلا بیرون بکنن تا اعتماد ما در میان جامعه کمتر شود، ولی برعکس بیشتر شد. در نشست‌ها و سخنرانی‌های روزمره‌اش عطا محمد نور با رهبران اقشار مختلف دیدار می‌کند و هر بار هم از این طریق به کابل پیام می‌فرستد. نور هشدار می‌دهد که اقدامات جدی‌تر را در پیش خواهد گرفت. امیدوارم که آقای غنی رئیس جمهور را قبول بکنه. اگر قبول شد طبیعی است که به دایه ما و به حرکت‌هایی که هست خاتمه داده میشه، خاتمه بخشیده میشه. اگر قبول نکردن ما میریم پیش تا زمانی که مردم به حق خود برسه. حتی ما حاضر هستیم که روش فعلی نرم خود کمی باز تغییر هم بدیم. نور از سال 2004 به این سو در این شهر حکمرانی میکند. در این مدت بلخ به ویژه شهر مزار شریف از امن‌ترین نقاط افغانستان شمرده می شود. مردم نیز امنیت نسبی شهرشان را به عطا محمد نور نسبت میدهند. 34 ولایت داره افغانستان. 34 ولی تایی میگم از این ولی خود خوش هستیم. من نه ولی نویش کار داریم نه دولت. این دولت است، این ولی ما با هم کار داریم. تنش سیاسی بین بلخ و کابل زمان اوج گرفت که در اواخر سال گذشته میلادی رئیس جمهور اشرف غنی استعفای عطا محمد نور را پذیرفت. نور اما ادعا کرد که استعفایش مشروط بود و تا آنکه رئیس جمهور شرایط او را نپذیرد ولایت بلخ را ترک نخواهد کرد. هرچند رئیس جمهور غنی برای بلخ والی جدید تعیین کرد، اما والی جدید در کابل به سر میبرد و اداره‌های محلی هنوز از عطا محمد نور فرمان برداری میکنند. با این همه تنش و سرکشی هنوز بر در و دیوار ساختمان‌های ولایت بلخ تصاویر اشرف غنی به حیث عالی‌ترین مقام دولت به چشم میخورند.